چهارشنبه است، 9 شبه. بعد خیابون شلوغ، همه اومدن خرید لذت ببرن از این روزای پایانی اسفند. فردا پنجشنبه است، نیمه شبانه. ما الان تو خیابون نبرد هستیم، داریم میریم سمت چهارراه کوکاکولا تو خیابون پیروزی. چرا به این چهارراه میگن چهارراه کوکاکولا؟ به خاطر اینکه اولین کارخونه نوشابه سازی کوکاکولا تو این خیابون واقع شده که اول این خیابون خاکی بوده، چند تا خونه وجود داشته، خیلی معروف نبود، ولی با به وجود اومدن این کارخونه تو این خیابون همچنان هم به خیابون کوکاکولا مشهور و معروفه. این خیابون الان به عنوان یکی از قطب‌های اقتصادی منطقه 13 معروفه، به خاطر اینکه یه عالم مغازه‌های تجاری داره، قدیمی جدید با متراژهای متنوع. یکی از این پاساژ کسا هستش و یکی دیگه جدیدن ساختن کوهنوره که تقریبا یه سری از مغازه‌هاش فعلا فعاله. همچنان هم دارن پاساژ میسازن، ساخت و ساز انجام میدن تو این خیابون. این خیابون همچنین رستوران‌های خیلی بزرگ و معروفی هم داره و معمولا هم بیشتر رستوراناش همیشه شلوغه. این خیابون بیشتر روزای سال شلوغه، دیگه چه برسه که الان شب عید نیمه شعبانه، دیگه چه خبره. بله، رسیدیم به همون چهارراه کوکاکولایی که من گفتم. چراغونی‌ها رو می‌بینید به مناسبت نیمه شبان که فردا هستش و همچنین مردم که با شور و شوق دارن خرید عید انجام میدن. باشه اشکال نداره، صبا ما به خود بیارم کارش نداره. سپیدیا
دست خودته. بفرما داخل. انواع شلوار، مردونه، زنونه، همه مدل، همه سایز بفرما داخل. انواع شلوارهای زنونه، مردونه، جانم خانم کیف و کفش کتونی صندل داخل بشه. برو داخل.
که برم خونه بکنم. کافی کالجی عراض شده مربعی مشکیه فردا یا پس فردا برام میاد اگه نگیرم